درود به همگی. این دفعه اومدیم با یه ویدیو پروژه متفاوت که خیلی وقت بود قصد درست کردنشو داشتیم. داستان کباب قاز جمالزاده که فکر کنم خیلیاتون باهاش آشنا شدین، از نظر من زیباترین درسی بود که تو کل درسای ادبیات دوران دبستان، راهنمایی و دبیرستانمون. ولی ما این داستان انقدر جایگاه ویژه‌ای داشته که خیلی وقت بود نیت کرده بودیم که بیایم و این داستان جذاب و هیجان انگیز رو به نمایش بکشیم و به این بهونه یه مهمونی هم بدیم و با دوستامون دور هم جمع بشیم. در ضمن علاوه بر داستان خیلی جذابی که توی این ویدیو قراره ببینین، نحوه درست کردن کباب قاز با آلوی برقان رو هم یاد میگیرید. من حسین هستم. من نیکا. از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. بزن بریم. سلام همسر، ببین چی شد؟ ترفیع رتبه گرفتم. باریکلا، مبارکه. مرسی. توی اداره با همقطاران قرار و مدار گذاشته بودیم که هر کی اول ترفیع رتبه گرفت یک مهمانی دست جمعی کنه، کباب قاز صحیحی بده که همه دوستان بیان نوش جان کنن و به عمر و عزت ایشون دعا کنن. حالا این دفعه مجبورم من کباب قاز بدم. اوه تو که اصلا شیرینی عروسیمون هم بهشون ندادی، پس حسابی باید یه مهمونی درست حسابی بگیریم که از خجالتشون هم در بیارن. فقط یه چیزی، فکر می‌کنی چند نفر می‌خوای دعوت کنی؟ چون قادر چنگال فقط به اندازه 20 نفر داریم، یا باید یه دست دیگه بخریم یا اینکه بیشتر از 20 نفر نباید دعوت کنیم. ای بابا، تو که میدونی مالی از چه قراره شب عیدی. بودجه ابداً اجازه خرید خرت و پرت تازه نمیده. دوستامون هم که کمتر از 30-40 نفر نمیشن ماشاءالله. چیکار کنیم حالا؟ یه باش نرخر گردن کلفت مفخو رو که نمیتونیم اینجا دعوت کنیم. حداقل رتبه باناها رو دعوت کن، بقیه رو خط بگیر، مثل سماق بمکن. ای بابا، خدا رو خوش نمیاد این بدبختا سال آزگار یه بار براشون همچین پای میفته. کل سال لحظه شماره میکنن برای کباب قاز. اگه از زیرش در برم چشامو از حدقه در میارن. خداییش حقم دارن دیگه. کل سال منتظر بودن. چطور از منزل یکی از دوستامون بریم قاشق چنگال آریه‌ای بگیریم؟ نه، این خیالو کامل از سرت بیرون کن. من حال بذارم مهمونی اول بعد عروسیمون یه سری ظرف آریه وارد خونمون بشه، اصلا شگون نداره. مگه نشیدی میگم بچه اول ممکنه بمیره؟ هیچی دیگه. پس چاره ای نیست جز اینکه 2 روز مهمونی بگیریم. روز اول نصفشون بیان بخورن برن، روز دوم دوباره از اول. بابا چرا اصلا این کارو بکنیم؟ چرا تا دونه قاشق چنگال از آمازون بخریم؟ کلش میشه $20. چرا اصلا 2 تا وقت مهمونی بگیریم؟ دردسرش هم زیاده. ول کن. راست میگی، یا خیلی منطقی بود، بهش فکر نکرده بودم. ولی خب اگه این کارو کنیم که کل فیلمنامه و داستانمون خراب میشه. ولش کن بابا، بذار همون 2 تا مهمونی رو میگیریم، همون چیزی که جمالزاده گفته بود. چیه هی در میکوبه؟ کیه؟ من مصطفی‌ام، پسرمو حسین. شاید شندش. حسین این کیه دم در؟ یه جوان دیلاق چندشه. میگه پسرموی توئه. مصطفی پسرعموی دختر عمه زنمون میشد. جوانی به سن 25 یا 26، لاتولوت و آسمانجل و بی دست و پا و پخمه و گاگول و تا بخوای بدریخت و بدقواره. هر وقت میخواست حرفی بزنه رنگ میذاشت و رنگ برمیداشت و مثل اینکه دسته هاون برنجی توی گلویش گیر کرده باشه، دهن وامی نمود و به خرخر میافتاد. الحمدلله سالی یه بار بیشتر از زیارت جمالش مسرور و مشعوف نمیشدم. زن تو رو به خدا برو به این مصطفی بگو من خونه نیستم، شر این غول بیشاخودم از سر ما بکن، بره برگرده دست همون بابای علیه الرحمش. تو رو خدا به من ربطی نداره، مال بعد بیخیرش صاحبشه. ماشاءالله 7 قرآن به میون پسرعموی دست دیزی خودته. هر گلی هست به سر خودت زدی و میزنی. من اساسا شرط کردم با قوم و خویش ددری تو اصلا کاری نداشته باشم، اونم با چنین لندهور علنگی. دیدم چاره ای نیست و خدا رو هم خوش نمیاد. این بیچاره که لابد از راه دور و دراز با شکم گرسنه و پای برهنه به امید چند ریال عیدی اومده ناامیدش کنم. پیش خودم گفتم چه این روز مبارکی صله ارحام نکنی کی میخوای بکنیم. دیدم ماشاءالله چشم بد دور وا ترقیدن. قدش درازتر و پک و پوزش کریه‌تر، گردنش مثل گردن همون قاز مادر مرده‌ای که همون ساعت تو دیگ مشغول کباب شدن بود، سر از یقه چرکین بیرون دوونده بود. از توصیف لباسش بهتره بگذرم، ولی همینقدر میدونم که سر زانوهای شلوارش از بس شسته شده بود به قدر یه وجب خورده رفته بود. چنان باد کرده بود که راستی فکر کردم دور از هندونه از جایی کش رفته و اونجا قایم کرده. مصطفی جون، زرمو جان چطورن؟ خوبن مرسی. هنوز اصفهان زندگی میکنن؟ بله
راحتن، مریضیشون خوب شد، کسالتشون خوب شد. دعاگوی شما. وای مرد، تو فقط یه دونه قاز گرفتی. حالا امشب مهمونا بیان، فردا رو چی کار کنیم؟ برای بقیه مهمونا قاز نداریم، چرا فقط یه دونه گرفتی ها؟ اوه بد قفلتی شده. حالا مجبوریم نصف قاز رو امروز بیاریم، نصف قاز رو فردا بیاریم. نه اصلا فکرش هم نکن. کجای دنیا رو دیدی که قازو بیان نصف کنن، نصفش رو توی برنامه بدن، یه نصفش رو بذارن برای فرداش؟ میخوای آبروریزی بکنی؟ قاز کل حسنش اینه که سر به مهر و دست نخورده بیاد روی میز. کاری نیست جز این که یه قاز دیگه جور کنیم. ببین این مصطفی با اون که خیلی کند ذهن و بی نهایت چلمن و دست و پا چلفتیه، ولی پیدا کردن یه قاز تو شهر بزرگی مثل تهران که شکستن گردن رستم و کشف آمریکا نیست که از پسش برمیاد دیگه بالاخره. ببین پسر عمو جان، میخوام بهم نشون بدی چند مرده حلاجی. برو از زیر سنگم شده، از هر جای تهران تونستی یه قاز برای ما دست پا کن بیار. مصطفی طبق عادت اولش یکم سرخ و سیاه شد، آخرش صداش بریده مثل صدای قلیونی که آبشو کم و زیاد کنی از نیپیچ حلقومش بیرون اومد و معلوم شد میفرمایند پسرمو جان، توی این روز عید باید قید قازو کلا بزنیم. هیچ جا باز نیست امشب. پس میگی چه خاکی به سرم بریزم؟ پسرمو جان، مهمونی رو پس بگیرین یا نه اصلا بگین قاز و سگ برد، یا نه بگین اصلا ناخوشین، نمیتونین از رو تخت بلند شین. حبیب قدغن کرده واسه تو. بابا تو رفقای منو نمیشناسی، بگی ممه رو لولو بردونم بیخیال بشن، میرن اون سگ و هر جور شده پیداش میکنن، قاز از تو حلقومش در میارن. چی فکر کردی؟ بیخیال نمیشن این قضایا رو. اصلا بگین آقا تشریف ندارن، رفتن زیارت حضرت معصومه، نیستن. دیدم زیادی پرت و پلا میگه، خواستم نوکشو بچینم، دمشو بذارم رو کولشو بسپارمش به امان خدا. مصطفی اصلا میدونی چیه؟ عیدی تو حاضر کردم، اینو بگیر برگرد برو خدمت زنمو جان، بگو که حسابی بهشون سلام رسوندم. آقا اصلا یه نظری دارم. چیکار کنیم که امشب مهمونا اصلا به قاز دست نزنن، فردا همین قاز رو گرم کنیم بیاریم بذاریم جلو مهمونای فرداشا؟ اولین باره که یه حرف حساب ازت میشنوم. دمت گرم، عجب ایده ای بود. بیا عزیزم، بیا پسرمو جان، این گره فقط به دست خودت گشوده میشه. بیا ببینم میخوایم چه کار کنیم. بگو ببینم میخوای یه کاری، یه زنی، چیزی برات دست و پا کنی؟ بیا اصلا چرا کلوچه نمیخوری؟ بفرما نوش جان کن عزیزم، بفرما. یه سال آزگار پیش ما نیومدی، انگار نه انگار تو این شهر پسرعمویی داری. الا لله باید امروز ناهار رو پیش خودمون ببریم. همین الانم میام یه دست از کت شلوارای نو خودمو بهت میدم بپوشی، تر و تازه شی، بیای سر سفره ناهار. فقط حواست باشه بعد از اینکه آش جو و کباب بره و میرزا قاسمی و خورش و تمام اینا رو آوردیم و مهمان‌ها و خودت نوش جان کردین، قازو که آوردین باید حواست باشه که هیچ کس لب به قاز نزنه. ببین به هر ترتیبی که شده باید مهمونا رو هم با خودت همراه کنی. برمیگرده میگی کاه از خودمان نیست، کاهدان که از خودمانه. اگه یک لقمه دیگه بخوریم همینجا باید بلافاصله ما رو ببرید به مریض خونه. آیا قصد مرگ ما را دارید؟ از طرف خود و بقیه مهمونا استدعای عاجزانه دارم که دوری رو مستقیم برگردونین به اندرونی. متوجه شدی یا نه؟ بله یه دور تکرار کن. کاه که از خودمان نیست، کاهدان که از خودمان است. این دوری رو برگردونید به آشپزخونه، ما نمیتونیم دیگه بخوریم. آشپزخونه نه، اندرونی. پسرمو جان خوب دستگیرم شد. خاطر جمع باشین، از عهده‌اش برمیام. دمت گرم، چقدر امیدوارم کردی. پسرمو جان بریم آمادت کنیم. این جناب قاضی که میبینید از گردن درازش و فرم بالاش کاملا مشخصه که آناتومیش فرق داره با مرغ و بوقلمون و اردک و پرنده های دیگه که میخوریم. و این قازو شما اگه مثل مرغ و بوقلمون فقط بیای ما چیزمیز بریزی روش و بذاری تو فرکه بپزه، به هیچ وجه خوب در نمیاد. کلی فوت و فن داره که باید رعایت بشه وگرنه تبدیل میشه به یه فاجعه ای که اصلا نمیشه بهش لب زد. اول از همه مهمترین چیز چیه؟ اینکه این دل و روده‌شو طبعا باید کامل تخلیه کنی. اینا دمشون گرم، خودشون تخلیه شده بهمون فروختن ولی آره تو حالت عادی دل و روده‌اش پر چرت و پرته که باید خالی کنی. اینا خودشون خالی کردن برامون، فقط دلش و حلوه‌ش و اینا رو گذاشتن که بتونیم جداگونه بپزیم و بخوریم.
با تشکر از قصابی که اینو به ما فروخته. آره فقط کله‌شو برداشته قصاب. آره قصاب نامرد کله برامون نذاشت. این چربی‌ها رو می‌بینید؟ تمام این چربی‌ها رو باید بکنید بندازین دور. اگه نکنید چی میشه؟ این چربی‌ها توی فر آب میشه، آب میاد بالا، شروع میکنه سرریز میشه، میریزه پایین، بعد شروع میکنه سر و صدا، بعد میری در فر رو باز میکنی، بوی گند میاد، اصلا یه افتضاحی میشه. این چربی‌ها به درد این غذا نمیخورن، با خیال راحت میکنی. این تیکه خیلی پوستش چربه، نگاه یه لایه کلفت چربی روی این پوستای باسنشه. این برای اینکه همه جاش درست و یک نواخت بپزه حتما مهمه که این سوراخ‌ها رو توش ایجاد کنی. گوشت قاز کلا خیلی گوشت خشکیه، یعنی به این چربیای دورش نگاه نکنید که انقدر چربه، خود گوشتش اگه درست نپزینش خشک میشه. ما روغن آووکادو میزنیم داخل این جاهایی که بریدیم به این شکل. اینی که الان میخوام بگم خیلی مهمتره. وقتی شما اینو میذارین تو فر حتما باید یه ورقه آلومینیومی کامل بذارین روش رو بپوشونین که این رطوبتی که در میاد تو خودش میمونه و همش با رطوبت و نرم و تازه پخته میشه. حالا وقت پر کردن شکم این قاز زیباست. بادمجونا رو دارم خورد میکنم برای داخل شکم این قاز. یه مقداریش هم میریزیم کنارش. قازمون بخت برگشته است. نگون بخته. اینم قارچ که قراره قارچ هم توش بریزیم، تو شکمش هم دوبرش و آلوی برقان یا بخارا. آره که این اصل قضیه است. تازه ما قراره توش آلبالو هم حتی بریزیم و شفتالو. خلاصه قراره ترکیبات جالبی داخل این قاز بپزه. آماده شد و میخوایم ببینیم چقدرش میتونیم توی این قاز نگونبخت فرو کنیم. هول بده جاشه. آره. بقیه قارچا رو هم دیگه اینجوری تیکه تیکه میکنیم و میریزیم دورش و آماده طبخ میشه. یه مقدار پودر لیمو فلفل و زردچوبه و اینا هم سر تا سرش ریختم. دیگه آماده است برای پخته شدن. فقط این مرحله آخر که خیلی مرحله مهمیه رو خواستم باز تاکید کنم که اینجا ما باید کلش رو بپوشونیم و به این ترتیب غذا خشک نمیشه. دمایی که میذاریم اول از همه برای شروع 230 درجه سانتیگراد میذاریم که البته اینجا به فارنهایت نوشته. 1 ساعت میذاریم تو این دما بمونه، بعد میاریمش خیلی کمش میکنیم رو 150 درجه سانتیگراد میذاریم، قشنگ 3 ساعتی بعد اون میپزه و آماده میشه. بهترین حالت همینه که اول با یه دمای خیلی بالا شروع کنیم که آماده بشه، ولی خیلی سریع بیاریم بذاریم که آروم بپزه، هم مغز پخت بشه، هم رطوبتش بمونه و هم نرم و لذیذ باقی بمونه. خلاصه این دیگه مراحلش شروع شد. 2 ساعت بعد مهمونا بدون تخلف تمام و کمال تشریف آورده بودن و منتظر و آماده که حمله کنن به غذا و تو صرف کردن صیغه بلعت از هیچ تلاشی فرو نذارن. که یک مرتبه مصطفی با لباس تازه و جوراب و کراوات ابریشمی ممتاز و پوتین جیر براق و زراق و فتان و خرامان مثل طاووس مست وارد شد. صورتشو تراشیده بود، سوراخ سنبه و چاله و دست اندازشو با کرم کاهگلی مالی کرده بود، زلفاشو جلا داده، پشمای اضافه گوش و دماغ و گردن رو چیده، معطر و منور و منعن. گویی یکی از عشاق نامی سینماست که از پرده آمده بیرون و مجلس ما رو به طلعت خیش مشرف و مزین کرده. خیلی تعجب کردم که با اون قد دراز چه حقه‌ای زده که لباس من اینطور قالب تنش در اومده بود. گویی جامه‌ای بود که درزی ازل به قامت جناب ایشون دوخته. آقای مصطفی خان با کمال متانت و دلربایی
کنار خودم سر میز نشست و به همقطاران اینگونه معرفیش کردم که ایشون یکی از جوانای فاضل و لایق پایتخت هستند که قدم رنجه فرمودن تا مجلس ما رو منور کنن. خیلی خوش اومدید دوستان. غذا مورد پسندتون باشه. آقا مصطفی خان، یه گیلاس از این عرق سگی اصفهان نوش جان بفرمایید. اگرچه عادت به کنیاک ستاره نشان فرانسوی دارم، اما حالا که شما میگویید اطاعت میکنم. دمت گرم. اینو گفت و گیلاس عرق رو با یه حرکت مچ دست ریخت تو چاله گلو. دوباره گیلاس رو دراز کرد طرف من و گفت عرقش بدطعم هم نبود، مزه ودکای لنینگرادو میده. این عرق سگی اصفهان دست کمی از اون نداره. ایرانی وقتی تشویق دید فرنگی رو تو جیبش میذاره. احسنت به تو. بیا برات بریزم بازم. طولی نکشید که 2 سوس شیشه عرق به انضمام مقدار عمده‌ای از مشروبات دیگر رفت تو خمره شکم این جوان فاضل و لایق. محتاج به تذکر نیست که ایشون تو خوراک هم سر سوزنی قصور جایز نمیدونستن. از اثر شراب و کباب چنان قلب ماهیت پیدا کرده بود که باور کردنی نبود. چونه‌اش گرم شده بود، خوش زبونی و حرافی و شوخی و لطیفه گویی نوک جمع و چیده بود. متکلم وحده و مجلس آلای بلا معارض شده بود. کلید مشکل گشای عرق قفل توپق را هم از کلامش برداشته بود. زبانش مثل ذوالفقار از نیام در اومده بود و شق القمر میکرد. این آدم بیچشم و رو که از امامزاده داوود و حضرت عبدالعظیم قدم اونورتر نذاشته بود، از سرگذشت‌های خودش در شیکاگو و منچستر و پاریس چیزهایی میگفت که کم مونده بود خود منم بگم لعنت بر منکرش. همه گوش شده بودن و ایشون زبان. عجیبه که فرو رفتن لقمه‌های پی در پی اصلاً جلوی صداشو نمیگرفت. پنجرش 2 تنبوشه داشت، یکی برای بلعیدن لقمه، دیگری برای بیرون دادن حرفای قلمبه. بنده همین دیروز به مناسبت نوروز یک شعری سرودم که تقدیم حضار کنم. از من بپذیری. به فروردین سفر کردم به پاریس، شبی پرسه میزدم در کوچه ماریس. نشستم در کافه و گرفتم کوکوسانت. دیدم دختری همچو خود 1 متر و 85 سانت. نغمه سازی می کرد با آکوردئون. همراه شدیم و زدیم ساز تا شهر لئون. به برج ایفل افکندم نگاهی. 2 دختر گفتنم اوف چه شاهی. یکی گفتا موسیو و همون مصطفایی. زدم لبخند و گفتم وی تو ژوغ چه مالی. رفتیم کنار رود سن با جام شرابه. موزه لوور کرد دل خرابه. نسیمی میوزید از شانزلیزه. نگاه ها خیره دستم در موهای الیزه. وانگهی میان عشق بازی با مادمازل یادم افتاد وعده داشتم با دوک شانزل. چو زین الدین زندان زدم بیرون به تندی. ندیدم بعد از آن دگر چنین داف لوندی. یکی از حضار که کباده شعر و ادب میکشید چنان محظوظ شده بود که جلو رفت، جبهه شاعر را بوسید و گفت واقعا استادی، ای والله. تخلصت چیست؟ خیلی ممنون، لطف میکنی. من تخلص رو از رسوم زایدی میدونم که باید متروک بشه. اما به اصرار مرحوم ادیب پیشاوری که خیلی به بنده لطف داشتن، به اصرار ایشون بنده تخلص استادی رو پذیرفتم. به به، الحق که سزاوارته. یه بوس دیگه من بده. هم قطار احتمال میدم از وزارت داخله زنگ زدن. بگو من بعداً به خودشون زنگ میزنم. اگر چشمم احیانا تو چشمش میافتاد با همون زبان بیزبانی نگاه حقش رو کف دستش میذاشتم.
ولی شستش خبردار شده بود و چشمش مثل مرغ سربریده مدام روی میز از این بشقاب به اون بشقاب میپرید و به کائنات اعتنا نداشت. حالا آش جو و کباب بره و پلو و چلو و مخلفات دیگه صرف شده بود و پیش درآمد کنسرت آروغ شروع گردیده و موقع مناسبی بود برای اینکه کباب قاز رو بیاورن. خادم رو دیدم که سینی به دست وارد شد، یه رقص قاز فربه و برشته که هنوز روغن دور و برش وز میزد گذاشت وسط میز و ناپدید شد. خب دوستان کباب قاز آماده است، بفرمایید. شیشتانگ حواسم به مصطفی بود که نکنه چنان بوی قاز مستش کند که دامن از دست بدهد، ولی خیر الحمدلله هنوز عقلش سر جاش بود. به محض اینکه چشمش به قاز افتاد رو به مهمانان کرد و گفت عزیزان تصدیق بفرمایید که میزبان عزیز ما این یه قلم و دیگه خوش نخون. آخه الان وقت قاز آوردنه، من که شخصا سرم هم از تنم جدا کنی یه لقمه دیگه نمیتونم بخورم ولو مائده آسمانی باشه. آخه معده آدمیزاد که گاوخونی زنده رود نیست که هر چی که توش بریزی پر نشه. بیا هم قطار همگی توافق داریم که شما این قاز رو بیای ببری به اندرونی و دیگه ما این یک قلم رو نخوریم. بله ما موافقیم. بله نمیخوام جلوی شما ببرین تو رو به خدا هم قطار ببرین به اندرونی. مهمونا سخت تو محضور گیر کرده بودن و تکلیفشون رو نمیدونستن. از یه طرف بوی کباب تازه به دماغشون رسیده بود و اصلاً بیمیل نبودن حداقل به عنوان مقایسه لقمه ای از اون بچشن و مزه قاز رو با بره بسنجن. ولی در مقابل تظاهرات شخص شخیصی چون آقای استاد دودل مونده بودن و گرچه چشماشون به قاز دوخته بود خواهی نخواهی جز تصدیق حرفهای مصطفی و بله و البته گفتن چاره‌ای نداشتن. دلم میخواست میتونستم صد آفرین به مصطفی بگم، لب و لوچه شطوریشو ببوسم. فکر کردم از این تاریخ به بعد زیر بغلشو بگیرم براش کار مناسبی دست و پا کنم، ولی برای حفظ ظاهر کارد پهن و درازی شبیه ساطور قصابی دستم گرفته بودم. مثل حضرت ابراهیم که میخواد اسماعیل رو قربانی کنه مدام به قاز حمله میبردم و وانمود میکردم که میخوام این حیوان بیار و یاور رو از هم بدرم. خوشبختانه قصاب زبون قاز رو با کلش بریده بود وگرنه چه چیزا که با اون زبون به من بی‌حیای درو نمیگفت. خلاصه از من همش اصرار بود و از مصطفی انکار و عاقبت کار به جایی رسید که مهمونا با اون همصدا شدن و دست جمعی خواستار بردن قاز و هوادار تمامیت عدم تجاوز به اون شدن. کار داشت به دلخواه انجام میافت که یهو از دهنم در رفت که آخه عزیزان حیف نیست که این قازی که شکمشو با آلو برقان پر کردیم و منحصراً با کره فرنگی سرخ کردیم طعمشو نچشین. هنوز این کلام از دهن خرد شده ما بیرون نپریده بود که مصطفی مثل اینکه فنرش در رفته باشه بی اختیار دست دراز کرد، یک کتف قاز و کند گذاشت دهنش و گفت حالا که میفرمایید با آلوی برقان پر شده و با کره فرنگی هم سرخ کردین روانیست که روی میزبان عزیزمون رو زمین بزنیم و لقمه نچشیم. به به. دیگران که منتظر چنین حرفی بودن فرصت نداده مثل قحطی زده ها افتادن به جون قاز و تو یه چشم به هم زدن گوشت و استخوان قاز مادر مرده مثل گوشت و استخوان شتر قربانی تو کمرکش تو دروازه حلقوم کتل و گردنه یه دوجین شکم و روده مراحل هضم و بلع و مزق و تحلیل رو پیمود. یعنی به زبان خودمونی رندان چنان کلکش را کندن که گویی هرگز قازی سر از بیضه به در نیاورده قدم به عالم وجود ننهاده بود. میگن انسان حیوان گوشتخواریه ولی این مخلوقات عجیب گویا استخوانخوار خلق شده بودن. واقعا مثل این بود که هر کدام یه معده یدکی هم با خودشون آورده بودن. هیچ باور کردنی نبود که همین دوستان 2 ساعت تموم کارد و چنگال به دست با یه خروار گوشت و پوست و بقولات و حبوبات در کشمکش بودن و ته بشقاباشون هم لیسیده بودن. هر 20 تن تمام و کمال و راست و حسابی از سر نو مشغول خوردن شدن و به چشم خودم دیدم که
که قاز گلگونم لخت لخت و قطعتاً بعد اخرى طعمه این جماعت کرکس صفت شد و کأن لم یکن شیئا مذکورا تو گورستون شکم آقایون ناپدید شد. منو میگی از تماشای این منظره هولناک آب دهنم خوش شده بود و جز تحویل دادن خنده های زورکی و خوشامدگویی های ساختگی کاری از دستم ساخته نبود. تو همین بحبوحه بخور که منظره فنا و زوال قاز خدا بیامرز منو یاد بی‌ثباتی فلک بوقلمون و شقاوت مردم دون و مکر و فریب جهان پتیاره و وقاحت این مصطفی بدقواره انداخته بود. دوباره صدای تلفن بلند شد. آقای مصطفی، وزیر داخله شخصاً پای تلفن و اصرار داره با خود شما صحبت کنه. مصطفی حساب کار خودشو کرده بود و بدون اینکه سر سوزنی از تک و تا بیفته دل به دریا زد و دنبالم از اتاق آمد بیرون. به محض اینکه اومد بیرون درو بستم و صدای کشیده آب نکشیده‌ای به قول متجددین طنین انداز شد و 5 انگشت دعاگو به صورت گل انداخته آقای استاد نقش بست. خون خراب، تا حلقومت کباب بره و آش و کوفت و زهرمار خورده بودی، باز تا چشمت افتاد به اون قاز بی سر و پا دامنتو از دست دادی و منی که توی بی دست و پا رو محرم اسرار خودم کرده بودم به هم نارو زدی و حمله کردی به اون قاز بی زبون. بگیر اینم ناز شستت. آخه پسرم اونجا شما گفته بودی قاز، ولی نگفته بودی که با روغن فرنگی سرخ شده و تو شکمشم آلوی برقان گذاشتین. که قول و قرارمون این نبود. قبول کنین که اگه کسی هم مقصر باشه خودتونی. اونقدر عصبانی شده بودم که چشمم جایی رو نمیدید. از این بهونه تراشیش داشتم شاخ در می آوردم. بی اختیار مثل موشی که از خمره روغن بکشن بیرون پرتش کردم بیرون. بعد برای به جا اومدن احوال و تسکین غلیان درونی یک دوری تو حیاط زدم و با صورتی که انگار قشری از خنده تصنعی روش کشیده باشن رفتم تو اتاق مهمونا. فردای اون روز در حالی که نشسته بودم حساب کتاب می‌کردم که حالا چه خاکی به سرم بزنم برای جمع کردن این مصیبت، یادم اومد که دیروز یه دست از بهترین لباسهای نودوز خودم و با کلیه متفرعات به انضمام مایحتوی یعنی آقای استاد مصطفی خان به دست چلاق شده خودم از خونه پرت کردم بیرون. ولی چون تیری که از شست رفته بر نمیگرده یه بار دیگه به کلام بلند پایه از ماست که بر ماست ایمان آوردم و پشت دستم رو داغ کردم که تا من باشم دیگه پیرامون ترفیع رتبه نگردم. زهر ماری هم از خوردی؟ وای واو یه مش نرخره شر این شاخ بیغول نه شغوله. مال بعد بیخیری شد صاحبش. اول بگو ببینم میخوای کاه از خودمون نیست، کاه تانکی از خودمونه. دارم یه چیزی آریاییه وارد همراه شدیم و زدیم ساز تا سیرلئون. تخلصت چیست؟ یه چی بگو.